بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. امروز میم درس هفتم پایتون را آغاز میکنیم که دیتا تایپ ها یا نوع دیتا ها. پایتون دیتا تایپ های پایتون که میگه دیتا تایپ هست که بسیار یک چیز مهم است که در وریبل ها، در نوشته ها استفاده می شود و کاتگوری داره، مثل تایپ تکست که استرینگ است که مسیج ها را میتونیم در آن قرار بدهیم. نومریک تایپ داریم که نمبر ها هست، مثل 1 2 3 که انتجر گفته میشه. فلوت و کمپلکس است که اشاریه دار است. سیکوینس تایپ ها داریم، مثلا لیست و تپل و رنج است. که مپینگ تایپ داریم که دیکشنری است که هم میتوانیم در آن حرف ها را بیاریم، هم میتونیم عدد ها را بیاریم، هم میتونیم سمبول ها را بیاریم. ست تایپس، ست و فروزن ست داریم که انشالله میخونیمش. و بولیان تایپس داریم، مثلا true or false. باینری تایپ داریم که بایت و بایتری و میموری ویو است که میخونیمش انشالله. نان تایپ که تایپ نیست. getting the type، اگر مثلا اینجا بیایم یک چیز تایپ کنیم، بگویم x is equal to 5، اینا رو بگویم print. اینجا اگر تایپ نوشته کنیم تایپ x، اینا رو برمون نشان میده که نوعش چی هسته. اینا رو در پوینت فایل میگیم، میگه کلاس انتجر است، نمریک است، نمبر است، عدد است. اینا دیتا تایپ های است. مثلا میگه ای استرینگ است، ما براتون تشریح میره. اگه اینا در جای 5 اینا نوشته کنیم که در بین کوتیشن hello world. در قسمت اگه آل بیاییم بگیم رن پایتون فایل، میگه استرینگ است. استرینگ با پیشتر براتون گفتم شناختین. اگه بیاییم بگیم 10.5، اگه بگیم رن پایتون فایل میگه تپل است. و همچنین مثل از این ادامه داره. اگه بیایم بنویسیم که hello پایتون، اینا لگه ای را ببینیم میگه لیست است. اگر همچنین بیایم در این قسمت بجای از یک دانه پرانتزی ثبتیم و بجای از یک دانه پرانتز در ای ثبتیم، برای ما اینا میگه که تپل است. تپل استرینگ است و تپل است. یا ادامه داره دوستای عزیز. setting the specific data type، ای هم دیتا تایپ های است. میایم به قسمت exercises یا exercise ها، تمرین ها. میگه اگر x مساوی به 5 باشه، what is the correct syntax for printing the data type for variable. میگه اگر x مساوی به 5 باشه، در پرنت چی را بزنیم که بفهمیم این یک انتجر است. در قسمت اولیش گفت پرنت دیتا تایپ، ایش اشتباه است، به خاطر دی نمیایه. اگر بگوی پرنت تایپ ایش درست است، پرنت اکس دات دیتا تایپ ایش اشتباه است. دومش درست است. سبمیت انسر میگیم correct. ادامه میتیم. میگه the following code example would print the print of x, what data type would that be. ایجا ای انتجر است شاگردای عزیز. میگه the following code، میگه اینه میره میبینین شما می اگزامپل میگه چی است تایپش. تایپ ازی استرینگ است، str. افش باید خورد بتیم float float. درست است یا اپل بانونا چیری این لست است. این دوستا عزیزی تپل است. تپل
شاگردای عزیز این دیکت یا دیکشنری است. شاگردای عزیز کوشش کنید همراه خودتان این تمرین ها را هم کار کنید، بسیار برایتان کمک میکند. این هم بولیان است، به خاطر ما پیشتر براتون گفتم که true or false ده بولیان است. تمام شد. میریم درس بعدی، پایتون نمبرز یا نمبرهای پایتون. میگه این نمبرهای از در پایتون مثل انتجر، فلوت و کامپلکس که من پیشتر برایتون تشریح کردم که مثلا x مساوی است به 1، y مساوی است 2 دات 8، z مساوی است 1 j. این را که شما میبینید کامپلکس است، این را که شما میبینید فلوت است و اولیش انتجر است که مثال های مختلف داره که ما براتون بیشتر کار کردم. آینده مخفف انتجر است که خلاص تنها نمبرها وجود داره. فلوت که است عشر میگن برای بی اعشاری است. فلوت اگزامپل ها است، مثلا داریم 3 جمع 5 کامپلکس است که زیاد استفاده نمیشه. تایپ کانورسیشن داره که مخلوطش کرده یا مکسش کرده که شما میتونین ببینین. رندم این کدام کار خاصه نمیکنه. اکسرسایز میگه which is not a legal numeric data type in Python. long اشتباسی به خاطر long یا هیچ دیتا تایپ ها نداریم. میگه insert the correct syntax to x into floating point number. ایده ما پیشترم برایتان حل کردم، خوی فلوت است. float float. میگه insert the correct syntax to convert x to integer. این قسمت باید باشه که باید انتجر باشه. next question. سوال بعدی کامپلکس نمبر باید همون کامپلکس نشته شد. میبینیم اکترای میکنیم کامپلکس، انشاءالله همی است. تمام شد. میگه پایتون کاستینگ یعنی change a data type to another data type. یگان تو change میگه یگان تو convert میگه، هیچ مشکلی نداره. نیار شما بازم برایتون تشریح داده، ببینین تکرار کنین. انتجر 1 است، انتجر 2.8 که است ای فلوت است، انتجر 3 که است ای استرینگ است. اگزامپل های مختلف داده براتون. میگه what will be the result of the following code. print integer 35.88. همون اولی درست است 35. بله. what will be the result of the following code. print 35 float. من فکر میکنم که امی 35.0 درست است. شاگردای عزیز درس امروز محمقه می باشد. اگر کدام سوال داشتین میتونین در کومنت ها مطرح کنین. صفحه را سابسکرایب کنین. تشکر.